سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم حال دلتون خوش باشه و چه خوبه که یاد بگیریم وقتی از افرادی که دوستشون داریم خداحافظی میکنیم و ازشون جدا میشیم، بهتر آخرین کلماتی که میگیم محبت آمیز باشه، چون ممکنه این آخرین باری باشه که اونها رو میبینیم. پس بهتره یک تصویر خوب در ذهن هم جا بذاریم. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، فرزند، تغییر شغل و مکان، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من مثل همیشه غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنن. نفس بر آمد و کام است و بر نمی آید، فغان که بخت من از خواب در نمی آید. صبا به چشم من انداخت خاکی از کویش، که آب زندگیم در نظر نمی آید. قد بلند تو را تا به بر نمی گیرم، درخت کام و مرادم به بر نمی آید. مگر به روی دلارای یار ما ورنی، به هیچ وجه دگر کار بر نمی آید. مقیم زلف تو شد دل که خوش سوادی دید، و آن غریب بلاکش خبر نمی آید. ز شست صدق گشادم هزار تیر دعا، ولی چه سود یکی کارگر نمی آید. بسم حکایت دل هست با نسیم سحر، ولی به بخت من امشب سحر نمی آید. در این خیال به سر شد زمان عمر و هنوز، بلای زلف سیاحت به سر نمی آید. ز بس که شد دل حافظ رمیده از همه کس، کنون ز حلقه زلفت به در نمی آید. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ در زمان سلطنت شاه محمود و دوری شاه شجاع از شیراز سروده شده. حافظ از ناکامی خودش در وصال محبوب گله و شکایت میکنه که در حال کشیدن نفسهای آخرش هست، اما هنوز بختش از خواب غفلت بیدار نشده. باد صبا خاک کوی دوست رو به چشم حافظ رسونده و اون خاک باعث شده حافظ به آب زندگی که باعث عمر جاودان هست بی توجه بشه. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه شما در پی هدفی هستید که درک اون یک مقداری پیچیده هست، اما نکته مهم اینه که شما با مشکلاتی گریبانگیر هستید و خواسته هایی دارید که مدت‌ها هست برآورده نشده. حافظ بهتون توصیه میکنه که به یک سری نکات توجه داشته باشید. به خدا توکل کنید و راز و نیاز و نیایش با خدا رو فراموش نکنید. سعی کنید با واقعیت‌های زندگیتون کنار بیاید و خیال پردازی رو کنار بذارید. توجه داشته باشید که برای رسیدن به هدفتون حتما باید یک برنامه‌ریزی درست داشته باشید و توی این راه مشورت رو فراموش نکنید. غم و غصه رو از خودتون دور بکنید و با شادی به زندگی نگاه بکنید. دوستان، حافظ میگه مدتی قبل از کسی که بهش علاقه‌مند بودید جواب منفی گرفتید و از بخت خودتون گله دارید، ناامید هستید، مایوس شدید و فکر میکنید زندگی برای شما تموم شده، اما این همه واقعیت نیست. بیشتر از این، همونطور که گفته شد، عمرتون رو با خیال پردازی تلف نکنید و سعی کنید زندگیتون رو دوباره شروع بکنید. در مورد نیتی که دارید، میتونه همین نیت احساسی باشه یا هر هدفی که در ذهنتون هست که زیاد دارید بهش توجه میکنید.
بیش از اندازه ذهن شما رو به خودش مشغول کرده و برای شما جنبه حیاتی داره و به قول معروف خودتون رو به آب و آتیش دارید میزنید برای اجرای این نیت. اما باید بدونید که برای به نتیجه رسیدن این نیت فعالیت زیادی باید انجام بدید، سختی های زیادی رو باید به جون بخرید، چون رقیبانی در کار هستن که شما اگر از قافله عقب بمونید در واقع چیزی عایدتون نمیشه. پس اینها رو در نظر بگیرید و اگر فکر میکنید توانایی روبرو شدن با شکست رو ممکنه نداشته باشید، بهتره صرف نظر بکنید. در غیر این صورت باید فعالیت و تلاش زیادی رو به خرج بدید. و این رو بدونید که همیشه به دست آوردن چیزهای گرانبها و پرارزش با تلاش زیاد و رنج فراوان میسر میشه و برای اون چیزی که گرانبها و با ارزش هست باید بهای زیادی پرداخت کرد. پس شما هم اگر میخواید به اون گوهر گرانبها دست پیدا کنید باید بهای سنگینی پرداخت بکنید و بهتر یأس و ناامیدی رو از خودتون دور بکنید. در واقع باید با واقعیت کنار بیاید، یا میتونید بپذیرید سختی های راه رو یا باید از این نیت صرف نظر بکنید. باید با خودتون کنار بیاید در مورد این مسئله و بپذیرید راهی پرخطر و سخت پیش روتون هست، ولی در نهایت اگر به موفقیت برسید با تلاش هایی که دارید این نتیجه بی نهایت براتون شیرین و دلپذیر خواهد بود. و بدونید که همونطور که گفته شد با فعالیت زیاد، با صبر میتونید به پله‌های پیروزی پا بذارید. دوستان، حافظ میگه سختگیری بی‌مورد در مورد دیگران باعث آزار و اذیت اطرافیانتون میشه. بهتره قدری مهربونتر باشید، با گذشت باشید تا هم خودتون و هم دیگران زندگی راحت تری داشته باشن. و این رو بدونید که ما آدم ها هر مسئله رو که خیلی سخت بگیریم اون مسئله برای ما بزرگتر و سختتر جلوه پیدا میکنه و این مسائل هست که در واقع زندگی رو تشکیل میده و باعث میشه زندگی به ما سخت بگذره. و این رو میتونیم در کارهای روزمره‌مون هم حتی متوجه بشیم. خیلی وقتها ما دوستانی در اطرافمون داریم که فکر میکنیم خب چقدر راحت دارن زندگی میکنن، چه آدم‌های بیخیالی هستن و خوش به حالشون، و در واقع باید از اونها یه سری مسائل رو یاد بگیریم. اینها افرادی هستن که واقعا زندگی رو نه به خودشون نه به اطرافیانشون سخت میگیرن و خب اینطوری به نظر میاد که افراد بیخیالی هستن و واقعا هم وقتی باهاشون معاشرت میکنیم میبینیم که از کوچکترین مسائل و اتفاقاتی که در زندگیشون میفته لذت میبرن، چون واقعا زندگی رو به خودشون سخت نمیگیرن. از یک چای خوردن ساده، از یک فیلم دیدن ساده لذت میبرن و واقعا از خوشی‌های کوچیک زندگیشون لذت میبرن. اما در مقابل ما خیلی از عزیزان رو در کنارمون داریم که کوچکترین مسائل رو طوری باهاش رفتار میکنن که واقعا انقدر این مسئله رو بزرگ میکنن برای خودشون که هم به خودشون هم به اطرافیانشون سخت میگیرن. قطعاً همه ما با افراد وسواسی مواجه شدیم، وسواس نظافت. و خب ببینید درسته که تمیزی خوبه، درسته که نظافت خوبه و هیچ کسی نیست که از تمیزی و نظافت بدش بیاد، اما این مورد هم خب به طبع حد و اندازه‌ای داره و افراد وسواسی در واقع افراط میکنن توی این مورد، بیش از اندازه تمیز هستن و خب وقتی با این افراد مواجه میشیم دائما در حال نظافت خونه و محل کارشون هستن و حتی شما هم اگر یه کاری انجام بدید که باعث کثیف شدن اون محیط بشه خب شاید برخورد درستی با شما نداشته باشن و اینطوری میشه که هم به خودشون سخت گرفته میشه هم به شما که توی اون محیط قرار دارید سخت گرفته میشه. خب این یک نمونه کوچیک از سخت گرفتن و سخت نگرفتن بود که
چطور میشه با مسائل زندگی راحت‌تر مواجه شد تا بتونیم زندگی رو سخت نگیریم و ازش لذت ببریم. دوستان اگر نیت خرید و فروش داشتید، باید بگم خرید و فروش تفاوت چندانی نداره، اما ممکنه یک ملاقاتی براتون پیش بیاد که باعث پیشرفت و سود شما بشه. دوستانی هم که نیت فرزند داشتن، باید بگم 3 فرزند در طالع شما دیده میشه. و در مورد دوستانی که برای بیمارشون نیت داشتن، باید بگم در حال حاضر متاسفانه حال بیمارتون تغییر چندانی نخواهد داشت. و در آخر هم حافظ میگه شما فردی جذاب، دوست داشتنی، صمیمی، با سلیقه و خوشباطن هستید، اما گاهی وقتها هم خیلی زودرنج هستید و این زودرنجی شما باعث میشه که با حرفاتون زخم زبون بزنید به دیگران و اطرافیانتون، دوستاتون، و باعث رنجش و ناراحتی اونها بشید. به قول معروف شما مثل گاو 9 من شیرده هستید، به همه عشق می‌ورزید، سعی می‌کنید به همه محبت کنید، هر کاری که از دستتون برمیاد برای اطرافیانتون انجام میدید بدون منت، بدون چشم داشت، اما امان از آن روزی که یک چیزی باب میل شما نباشه و باعث رنجش شما بشه. چشمتون رو به روی تمام اتفاقات خوب میبندید و فقط اون لحظه که ناراحت هستید حرفهایی میزنید که باعث رنجش و ناراحتی اطرافیانتون میشید. بعد از اون هم ممکنه پشیمون بشید از حرفهایی که زده شده، اما خب آب ریخته بر نمیگرده. پس سعی کنید در این مورد هم، در مورد زود رنج بودنتون هم یک مقداری تجدید نظر بکنید و سعی کنید خودتون رو به فرد صبورتری تبدیل بکنید. دوستان عزیزم، ازتون ممنونم که امروز هم وقتتون رو در اختیار من گذاشتید و با من همراه بودید.